شاعری است که از بطن جامعه میخیزه و هنوز خیلی شعرهای از او به افغانستان و به شرایط فعلی که پیش بینی کرده بود همخوانی داره و میخوایم یک بیتش یک غزلش خدمت شما تقدیم میکنم که از وطن گشتم مسافر بی دیاری را ببین. از وطن گشتم مسافر بی دیاری را ببین. مسکنم ویرانه شد بی وقاری را ببین. از وطن گشتم مسافر بی دیاری را ببین.